صنعت نساجی از قدیمی‌ترین صنایع بشری محسوب می‌شود، چرا که نیاز به لباس و پوشاک بعد از نیاز به غذا و مسکن از نیازهای اولیه انسان بوده و استفاده از پارچه به دلیل محافظت از بدن و میل به زیبایی همواره یکی از نیازهای اساسی انسان در زندگی به شمار می‌آید. در همه جوامع منسوجات نقش مهمی در زندگی اجتماعی، اقتصادی، سیاسی، مذهبی و غیره ایفا کرده و در تمام مراسم زندگی از وسایل و تجهیزات ضروری به شمار می‌روند. منسوجات هم ارزش واقعی و هم مفهوم نمادین داشتند و همین خاطر از گذشته بسیار دور مورد توجه مردم و جوامع بوده‌اند. درود دوستان، من ارسلان هستم. و من هم بهاره. به کانال یوتیوب هیستوریکال خوش اومدید. منابع ما در این ویدیو کتاب‌های گلیم نوشته آلستر هال و جوزف لوچیکویوسکا، تاریخ پارچه و نساجی در ایران نوشته فرید طالب‌پور، تاریخ تمدن و فرهنگ ایران از اسلام تا صفویه اثر احمد تاجبخش، صنایع دستی کهن ایران اثر هانس ولف، پوشاک در ایران باستان نوشته فریدون پوربهمن، سری در هنر ایران از دوران پیش از تاریخ تا امروز اثر آرتور پوپ و فیلیپس آکرمن، تاریخ ایران از آغاز تا اسلام اثر رومن گریشمن می باشند. در ضمن مطالب این ویدیو به صورت یک مقاله در مجله مطالعات ایران و اسلام دوره 1 شماره 1 شهریور 98 توسط ما به چاپ رسیده است. اگر محتوای این کانال رو دوست دارید لطفاً کانال را سابسکرایب کنید و اگه یوتیوبتون فارسی رو مشترک شوید کلیک کنید. لطفاً ویدیو رو لایک کنید و نظرتون رو هم در کامنت ها برامون بنویسید تا از نقاط قوت و ضعف کارمون آگاه بشید. یکی از بزرگترین خدمات ایرانیان به تمدن دنیا از راه صنعت بوده. تاریخ صنعت افتخارآمیز ایران از ادوار پیش از تاریخ آغاز گشته و پس از هزاران سال به ما رسیده. صنعت نساجی، پارچه بافی و قالی بافی بهترین نمونه این صنایع می باشه. تاریخ آغاز پارچه بافی در ایران به زمانهای خیلی دور میرسه. ساکنین باستانی ایران حتی در دوره دوم سنگی یا دوره مشهور به عصر حجر میانی با فن پارچه بافی آشنا بودند. قسمت زیادی از اطلاعات راجع به صنایع ایران به ویژه صنعت نساجی همچون لنگرها، دوک‌های نختابی، پارچه، فرش و غیره در سالهای اخیر کشف و به دست ما رسیده است که گواه بر وجود کارگاه‌های نساجی در ایران آن زمان میباشد. این کشفیات نشان دهنده این است که ایران دارای پیشینه و تاریخی کهن و قوی در خصوص صنعت نساجی، پارچه بافی و قالی بافی میباشد. این حفاری‌ها تاریخ صنعتی ایران را تا 6000 سال قبل میرساند و نشان میدهد که ایران صنعتی قدیمی‌تر از مصر و بابل داشته است. صنعت نساجی به تدریج در زمان مادها، هخامنشیان، سلوکیان و اشکانیان به نحوی شایسته پیشرفت و ترقی کرده و در دوره ساسانیان به نهایت رشد و شکوفایی رسیده. در طول تاریخ انسان برای حفظ خود در برابر تغییرات اقلیمی و فصلی از بافتن پارچه برای البسه، زیرانداز، انواع پوشش انسانی و حیوانی و حتی برای زینت ناگزیر بوده. ایرانیان در فن نساجی سرآمد اقران بودند و سرزمین ایران از نظر پیشینه تاریخ بافندگی و نیز پیدایش و تکامل روش‌ها، ابزارها و تولیدات نساجی در تاریخ صنایع ملت‌ها بی همتاست. شاید سهم صنعتگران ایرانی در پیشرفت این صنعت در جهان بیشتر از سهم آنها در سایر صنایع باشد. در هیچ جا بهتر از صنعت نساجی نمیتوان روح کنجکاو، مترقی، تازه‌جو و پیشرفت‌خواه ایرانی را دید. حتی اگر اختراعاتی هم در زمینه ساختن کارگاه‌های نساجی در خارج از ایران اتفاق افتاده باشد، بهترین محصول و بهترین نتیجه از این اختراعات در ایران به دست آمده و برتری ایران در تکنیک‌های نساجی نسبت به رقیبانش در مدتی طولانی یعنی 1500 سال حفظ شده است. به استناد یافته‌های باستانشناسی، اولین وسیله نخریسی دوک ساده بود که در اوایل دوره نوسنگی اختراع شد. دوک دستی وسیله تبدیل الیاف به نخ بود و در توسعه پارچه بافی نقش مهمی داشت.
در دهکده‌های پیش از تاریخ مانند چشمه علی در ری، تپه پیزدلی در آذربایجان و تل باکون در فارس اولین دوک‌های دستی سوراخ‌دار یافت شده است. کندوکاوهای متعددی که در فلات ایران انجام شده به ما اجازه میده تاریخ تقریبی پیدایش نساجی و پیشرفت پوشاک در ایران را مشخص کنیم. در تحقیقات و کاوش‌هایی که در سال 1950 میلادی در غار کمربند در بهشهر توسط پروفسور کارلتون انجام شده، پارچه‌هایی به دست آمده که قدمتشان به 6500 سال قبل از میلاد میرسه. شواهد ثابت می‌کند اقوام ایرانی با شیوه پرورش بز و گوسفند و ریسندگی پشم و بافت پارچه آشنا بودند. ابزاری قدیمی مربوط به بافت پشم نیز در این غار پیدا شده است. پیدایش دوک‌های نخریسی سنگی و سفالی در بسیاری از تپه‌های ماقبل تاریخی نقاط مختلف ایران نمایشگر آگاهی مردم به فن ریسندگی و پارچه بافی است. دوک، سره و خامه‌هایی در خانه‌های اولیه فلات ایران پیدا شده است که تاریخ آن به 5000 سال پیش از میلاد می‌رسد. اگر محتوای این کانال رو دوست داشتید و تا به حال کانال رو سابسکرایب نکردید، لطفاً کانال را سابسکرایب کنید، لایک و کامنت هم یادتون نره. در سیلک کاشان دسته چاقویی استخوانی پیدا شده که متعلق به 4200 سال قبل از میلاده. دسته چاقو به شکل شخصی در حالت سلام ساخته شده و ملبس به لنگی پارچه‌ای است. وجود این دسته چاقو تصدیق میکنه که از این زمان دیگر پوست حیوانات تنها شکل لباس در فلات ایران نبوده. این پارچه نمودار لباس بخشی از مردمان فلات ایران بوده است. در شوش روی 2 تبر مسین متعلق به اواخر هزاره 4 پیش از میلاد اثری از پارچه باقی مانده. این پارچه که تار و پود خیلی ظریف و زیبای آن به خوبی قابل تشخیص است، دلالت می‌کند که در آن زمان ریسندگی یک دست و خیلی ظریف معمول بوده و پارچه به صورت باز بافته می‌شده است. روی یک مهر استوانه‌ای در شوش مربوط به هزاره 4 یک کارگاه نساجی نقش شده است که از نظر تاریخچه صنعت ریسندگی و بافندگی اهمیت فوق‌العاده دارد. وجود بافندگی کارگاهی را در ایران در هزاره 3 و 2 پیش از میلاد میتوان از روی اکتشافات شوش ثابت کرد. روی یک مهر استوانه‌ای که از چوغامیش خوزستان به دست آمده است و قدمت آن به 3300 سال قبل از میلاد میرسد، زنی در حال نخریسی دیده می شود که دوک بلندی در دست دارد و با دست دیگرش نخ را کنترل می کند. همچنین مهر قدیمی دیگری که 3 زن را در حال نخریسی با دوک بلند نشان می دهد نیز از این منطقه یافت شده است. همچنین در بین اشیای پیش از تاریخ تپه شوش تبری پیدا کردند که آن را در پارچه پیچیده بودند. این تبر مربوط به 3000 تا 3500 سال پیش از میلاد است و نشان می‌دهد که بافندگی و حتی ریسندگی و قیچی کردن پشم در آن زمان متداول بوده. آرتور پوپ نیز معتقد است که در حدود 3000 سال قبل از میلاد انسان‌های ساکن در کنار خورها و باتلاق‌های بین النهرین با استفاده از نی و بوریا اولین زیراندازها را بافتند. به تدریج با الهام از پوست پشمین حیوانات اقدام به تولید زیراندازهای متناسب با نیاز زندگی خود کردند. همچنین آثار دیگری مربوط به حفاری‌های شهر سوخته سیستان، سیلک کاشان، شوش، ماکو، مربدش، پل ذهاب، ممسنی و نقش رستم وجود ریسندگی، بافندگی و قالیبافی را تایید می‌کند و با کشف قطعه‌هایی از فرش باشادار و قالیچه سنگی تخت جمشید به پیشرفت صنعت نساجی در 3000 سال قبل از میلاد نیز پی می‌بریم. مجسمه برنزی ناپیراسو ملکه ایلام که در شوش پیدا شده متعلق به نیمه دوم هزاره قبل از میلاد است. جامعه ملکه کلاً ساده با یک پیراهن آستین کوتاه مزین به شالی که کمر را بسته و کفر را می‌پوشاند، در حالی که نیمتنه پیراهن سینه‌ای چسبان دارد. شال پلیسه بوده و آراسته به قلاب‌دوزی است، درست مانند دامن پیراهن که به صورت چیندار روی پاها افتاده است. یک نقش برجسته حجاری شده روی یک صخره در خروجی ده سرپل نیز تحقیقات ما را در مورد لباس در طول دوران قبل از تاریخ به سوی تکامل پیش میبره. این نقوش شاه آنوبانی پادشاه لولوبی رو نشان میده، با ریشی طویل و مربع، کلاهی مدور
جامه‌ای کوتاه مسلح به کمان و قسمی تیر بدوی. او پای خود را بر دشمنی که بر زمین افتاده نهاده. در برابرش رب النوع نینی ایستاده با کلاهی بلند و جامه‌ای پشمین و پرزدار و شرابه‌دار که تا پای وی میرسد. بر اساس این نقش برجسته به نظر میرسد که در آن زمان لباس خیاطی شده یک امتیاز محسوب می شده است. در این نقش برجسته که تاریخ 3000 سال قبل از میلاد را نشان می دهد، لباس ها استادانه درست می شده است. به علاوه در این لباس دانش دوزندگی نیز به کار رفته است. یک میله مسی در تپه حصار دامغان مربوط به حدود 3000 سال پیش از میلاد پیدا شده که کاوشگران آن را میله مخصوص ریسندگی دانسته که با آن نخهای نازک را میتابیدند. در حفاری‌های شمال ایران در تپه مارلیک نیز پارچه‌ای متعلق به هزاره دوم پیش از میلاد به دست آمده که اکنون در موزه ایران باستان است. همچنین نقش برجسته زنی نخریس متعلق به اولین نیمه هزاره اول قبل از میلاد که در شوش پیدا شده و در موزه لوور پاریس نگهداری میشه. در این نقش برجسته هم میتوانیم سادگی پیراهن را با پارچه قلاب‌دوزی و زینت‌های چیندار قسمت پایینیش تحسین کنیم. این نقش برجسته نیز استعمال غیرقابل رد دوک را از 1000 سال قبل از میلاد تصدیق می‌کند. در ظروف تپه سیرک تصاویری از مردانی که دارای کلاهخود با جیغه و پر و نیمتنه کوتاه چسبان هستند و پیاده می‌جنگند نقش شده که در قرن 8 قبل از میلاد در ظروف گلی تکامل یافته ظهور کرده است. بدین ترتیب اشیای کشف شده در غار کمربند به ما این اطمینان را می‌دهد که انسان از 6000 سال قبل از میلاد ریسندگی را می‌دانسته. مجسمه کوچک سیرک ثابت می‌کند که 4200 سال قبل در فرات ایران پوست حیوانات تنها پوشاک موجود نبوده بلکه جای خودش را به پارچه می‌داده است. نقش برجسته سرپل نیز تصدیق می‌کند که در 3000 سال قبل از میلاد نساجی و خیاطی بسیار ماهرانه انجام می‌شده. مجسمه کوچک و نقش برجسته شوش ما را از سیر تکاملی سریع دوزندگی مطمئن می‌کند. زیرا هر دوی آنها نشان دهنده جستجوی حقیقی زیبایی از طریق قلاب‌دوزی، چین‌ها و حاشیه هاست. پس به لطف تمامی این عناصر می‌توانیم پیدایش نساجی و دوزندگی لباس را که دیگر از پوست حیوانات نبودند بین 5000 تا 6000 سال قبل از میلاد قرار دهیم. سپاس از همراهیتون که تا پایان ویدیو با ما همراه بودید. اگر محتوای کانال رو پسندیدید لطفاً کانال را سابسکرایب کنید. لطفاً ویدیو را لایک کنید و نظرتون رو هم در کامنت ها برامون بنویسید تا از نقاط قوت و ضعف کارمون آگاه بشیم. حمایت شما انگیزه ما رو چند برابر میکنه تا ویدیوهای بهتری رو از نظر کیفی و کمی براتون آماده کنیم و به اشتراک بذاریم. بهروزگار و شادکام باشید. تا ویدیوی بعدی.